وقتی توی یوتیوب دنبال ویدیوهای سفرهای کویری میگشتم متوجه یه چیز عجیب و مشترک توی همشون شدم. فرق نمیکنه که کدوم کشور باشه، مراکش، مصر، عربستان، آفریقا، ایران یا هر کجای دیگه، همه مردمی که در کنار کویر زندگی میکنن یک روح مشترک دارن که نه توسط مرزها و فرهنگها و نه حتی توسط مذهب بلکه توسط خود کویر شکل گرفته. کویر برای محل تولدت اهمیت قائل نیست و فرزندانش رو به یک روش پرورش میده. سلام بچه‌ها، من الهام هستم و به کانال من خوش اومدید. خوشحال میشم که کانال من رو سابسکرایب بکنید، همراه من باشید، به خاطر اینکه قرار هست که توی این کانال شما همسفر من باشید. من تصمیم گرفتم که خودم رو توی این چالش قرار بدم و ببینم که آیا کویر این آموزه هایی که راجبش صحبت کردیم رو هم به من یاد میده. پس با من همراه بشید ببینیم که آیا من شاگرد خوبی براش هستم یا نه. امیدوارم که برای شما هم جالب باشه. بریم ببینیم باید چیکار کرد دیگه. خب برای اینکه بتونم از این چالش زودتر نتیجه بگیرم تصمیم گرفتم که اون رو توی شرایط سخت‌تری امتحان بکنم و برای همین تایمی که انتخاب کردم تایم تابستون هست. الان وسطای تابستونیم و من تصمیم گرفتم که توی سفر تقریبا 2 تا 3 روزه این چالش رو امتحان بکنم. من هستم و دوست همسفر عزیزم صحرا که قرار هست با هم دیگه وارد کویر بشیم. برای این چالش خودم رو به شهر کاشان رسوندم و بعد به شهر ابوزیدآباد رفتم. از اونجا هم قصد دارم وارد کویر بشم. امشب قراره که خودم رو برسونم پیش آقایی که من بهش میگم تنهای بیابان و شب رو اونجا میمونم. و اما فردا قرار من و صحرا به مدت 24 ساعت با کویر گرم و ترسناک تابستونی تنها بمونیم. امیدوارم زنده بمونیم. قبل از اینکه بخوایم حرکت بکنیم اول باید بگم که قرار نیست خودم رو اذیت بکنم، بلکه قراره که از اون ترفندهایی که دیدم و یاد گرفتم از همین الان شروع کنم استفاده کردم. اولین مسئله لباس. مهمترین چیزی که توی افرادی که حالا مردمی که توی کویر زندگی میکنن در واقع دیدید این هست که همشون لباساشون لباسهای بلند آستین داره که این باعث میشه که آفتاب اصلا به پوست بدنشون نخوره و حالا چه تو تابستون چه تو زمستون باعث میشه که چون هم سرما خیلی شدیده و هم گرما خیلی شدیده اینجوری پوستشون نمیسوزه و به مشکل نمیخورن، دمای بدنشون ثابت نگه داشته میشه و خیلی اوکی دیگه راحتن. استفاده از یه شال هست که این شال هم باز همشون استفاده میکنن، زن و مردم نداره و اون هم بیشتر برای اینه که هم توی طوفان و سرما و گرما و بتونن ازش استفاده بکنن که من الان جفتش رو هم دارم. دومین موردی که هست استفاده از یخ توی تابستون مطلقاً ممنوعه. یعنی شما هیچ کدوم از مردم کویر رو مثلا اونایی که توی خود بیابون هستن رو نمیبینید که اولا که خب دسترسیش سخته، داشتن یخ سخته، دو اینکه حتی اگه باشه نمیخورن و میگن که اگر شما آب یخ بخورید باعث میشه که زود مریض بشید. پس چیکار میکنن؟ سعی میکنن که آب خنک نگه دارن. چجوری خنک نگه میدارن؟ معمولا یه سری در واقع حالا قدیمی ترها، اونایی که خیلی قدیمی تر بودن، کوزه هایی رو هم میکردن که این کوزه ها به خاطر اینکه آب از خود اون حالا کوزه یه مقدار نشت میکرده بیرون باعث میشد خنک بشه و یه مقدار حالا جلوتر که اومده بود یه در واقع حالت پارچه‌ای به اون ظرف نگهداریشون میدادن. من چیکار میخوام بکنم؟ من این ترفند رو از خود بچه‌های کویر یاد گرفتم. بطری آبمو که دارم، یه دونه چفی هم که دارم، الان بطری آبمو با این چفی میپوشونم و ادامه ماجرا کامل گره میکنم که تو مسیر باز نشه. کامل این رو پوشوندمش. یه مقدار حالا یا از همین آب بطری خودش خالی میکنم روش یا اینکه حالا با یه آب دیگه
این چفیه رو خیس میکنم و میذارم یه جایی که باد بهش بخوره. حتی اگه باد گرمی باشه، مثل الان که بادی که داره میاد، خود باد خیلی باد گرمیه. وقتی این چفیه خیس میشه، آب داخل این رو سرد نگه میداره. سومین مورد چای هست که حالا جلوتر میریم چای درست میکنیم. اصلا وحشتناک چای میخورم، یعنی مرتب من دیدم که هر جا میرسن اول یه چای درست میکنن، پشت سر هم چای میخورن و توجیهشون هم اینه که وقتی شما چای میخورید، اول که آتشتون از بین میره، دو اینکه دمای داخلی بدنتون با دمای بیرون تقریبا برابر میشه و باعث میشه که کمتر تشنه بشید. همین الان دارم تشنه میشم میخوام میگم خیلی هوا گرمه، سعی میکنم تو سایه وایسم. آخرین مورد استفاده از سرمه است. این سرمه دونم که حاج عظیم بهم هدیه داده، خیلی هم با ارزشه. این سرمه برای چی استفاده میشه؟ اول اینکه نکته اصلیش اینه که خب خود سرمه مرتب چشمو میشوره و اگر خاک شن یا هر چیزی که هست چشمو میشوره و اون شنای ریز باعث میشه که به چشمتون آسیب نزنه. دو اینکه خود همون حالت چربی که ایجاد میکنه توی چشم از چشمتون محافظت میکنه، خشک نمیشه چشمتون به خاطر اون بادهایی که بهش میخوره. سه، اون سیاهی که دور چشمتون کشیده میشه، شدت زیادی از نوری که در واقع حالا میاد به سمت چشم کم میکنه. حتی اگر دقت کنین تمام حیواناتی که توی مناطق کویری زندگی میکنن دور چشمشون سیاه هست. حالا من طبق عادتم مثلا روزمو با سرمه شروع میکنم. الان کشیدم دیگه، حالا الان نمیتونم بیشتر از این بکشم، ولی خب سرمه هم و میکشن دیگه. حالا شما سرمه بکشین، زن و مردم دوباره نداره، ولی خب خانم ها بیشتر میکشن. خب موارد اولیه ابتدایی رو رعایت کردیم. الان میریم به سمت کویر دیگه، داره ظهر میشه، زودتر برم که امیدوارم به مشکل نخورم و بریم سراغ اینکه ببینیم تو کویر چه خبره. همراه من باشید، لطفا حمایتم بکنید، سابسکرایب بکنید و امیدوارم لذت ببرید. حتما بهم فیدبک بدید. ممنون از لطفتون. ببینیم که بعد چیکار کرد. بامزه‌ای که تو تابستون میشه تو کویر دید، رنگ ریگ عوض میشه، یه خورده تیره تر و طلایی تر میشه. اینا که مثل آردی که یکم تفت میدیم یکم رنگش عوض میشه، یه همچین حالتی رو بهش دست میده. و خب یکی از خوبی‌های تابستون اینه که طبیعت کویری مخصوصا فرصت احیا پیدا میکنه و اون پایین یه حالت جنگل میبینید که این تاق‌هایی هستن که حاشیه ریگ خیلی دیده میشه. این مسیری که تموم بشه به یه دوراهی میرسیم که معروف است به دوراهی چاهروس. سمت چپ میره به سمت منطقه چاهروس و چاهشیرین که من الان این مسیر رو میخوام برم و مستقیم به سمت راست هم میره. چند تا راه میشه، هر کدومش به جای مختلفی میرسه. یکیش به سمت کوههای یخاب میره که متأسفانه امروز خیلی غبار دیده نمیشه. به سمت پارک ملی کویر میره، به سمت دماغ خونک مرنجاب میره. راه زیاد داره. خب یه مقدار شدت آفتاب زیاد شده.
خب من همزمان داشتم هم فیلم میگرفتم هم رانندگی میکردم، متوجه نشدم بخش زیادی از مسیری که فیلم گرفتم رو متاسفانه فیلم نگرفتم. حالا اشکال نداره، از اینجا رو ببینید، فردا موقع برگشت این مسیری که امروز اومدم رو بهتون نشون میدم. تو توضیحاتم داشتم میگفتم که اینجایی که الان هستم اصطلاحاً یعنی در واقع اصطلاح علمیش همون کویر هست، یعنی کویر در اصل اینجاست و این منطقه کاملا منطقه باطلاقیه و اینجا هم که میبینید بحث دریاچه نمک هست و خود محلی اصولا به اینجا میگن دریا. یکی از چیزای خفنی که اینجا اتفاق میفته سرابه که اگه اون اطراف و دور رو ببینیم سراب ها دیده میشه. خیلی حیف شد که اون تیکه از فیلم دستم خورده و استاپ شده، ولی خب فردا این مسیر هم برمیگردم و دوباره امیدوارم بتونم فیلمشو بگیرم. به خاطر گرمای هوا رنگشون عوض شده، یه حالت سرخ و زرد و سبز خیلی خاصی گرفتن، خیلی قشنگ شده. الانم رسیدم به نخلستان بابا پرویز، نخلستان چهارروز. البته شنیدم بابا پرویز خودش دیگه خیلی وقت نمیاد و حالا که تابستون هم هست یه خورده خب سخت‌تره، ولی خب اولین باری که من اومدم نخلستون و بابا پرویز رو دیدم تقریبا کنم 7-8 سال پیش بود. هنوز اصلا اقامتگاه ها و آشپزخونه اینا فعال نشده بود، فقط همین نخلا بودن. ولی الان خدا رو شکر نخلا اینقدر بلند شدن که از این زاویه هم من دارم نخلا رو میبینم. خدا بهشون برکت بده. ببینید این یه تیکه هم خیلی بامزه است، این هم یه تیکه نیایی هست که توی جاده در اومده. این کلبه‌ای که شما دارید میبینید یه آقایی توش زندگی میکنه که شاید بعضیتون بشناسیدش، شاید بعضیتون نشناسیدش، ولی که خیلی آدم با صفاییه. امشب هم قراره که اینجا بمونم. خدا وکیلی ببینید کجا داره زندگی میکنه. یه کلبه اینجا داره، اون ور رینگ. اصلا نمیدونم چی باید بگم. خیلی اومدم پیش علی آقا، همیشه هم که انقدر مهمون نوازه و دوستام و مهمونای زیادی هم با خودم آوردم. ببینیم کجاست. علی آقا سلام علیکم. الان میرسم خدمتتون. به به اینجا هم رسیدی. جان ماشین کجا بذارم؟ سایه کجا بذارم خوبه؟ همونجا. خواب بودی؟ خب چه خبر؟ نوش جونت، برو سر نهار، برو. مرسی. احوالشا یالا خوبی؟ سلامت باشی. دیگه با دوربینم اومدم این دفعه. متشکرم. به ماشین ده بذار سایه یا بیار اینجا. ببین من یه فیلم از علی آقا درست کردیم نشد پخشش کنیم. این یکی رو میذارم. انشالله. انشالله. باشه چشم. برم بذارمش تو سایه تخته. یا این سایه یا بیزاریش اینجا. خب
این سایه برمیگردیم یک ماشین. آها خیلی خوب. میارم اینجا. گیر نمیکنم اینجا. گیر نمیکنم. بذارم رو کمک یعنی با سرعت بیا. باش. دست شما درد نکنه.